ببینید عزیزان، چیز زیاد هست که بشه راجع بهش صحبت کرد. منم خیلی گذشته از وقتی که دیدم سیزن 1 و 2 رو، سر همین اینطوری بودم که چرا یه ویدیو ندادم برای جفتش، یه تصویر کلی داشته باشید از تجربه من و مسائلی که اثر طرح میکنه و بریم پی کار و زندگیمون. و این بریم پی کار و زندگیمون به خاطر این نیستش که اثر بده، همین الان یه لحظه اسمم به خودم برخورد، به خاطر اینه که کلا این فرست ایمپرشن ها و ویدئویی که از زمستون مونده عقب تو مخمه. سر همین اینطوری بودم که حالا یک ویدیو هم که شده مثلا از وینلند چنلم باشه، بعدن بیشتر روش دست میذارم. همون اول باید بگم که از همون نیمای سیزن 1 واقعا کسی که صرفا اثر رو اسپید ران کرده و توجهی نکرده متوجه مسیری که اثر داره طی میکنه نمیشه و حتی فورشادوینگ های خیلی مخفی عجیب غریبی نداره، یا اینطور که بگی معلوم نیست چه مسیری رو داره طی میکنه. فقط نکتهش اینه که خیلی خوب گلوریفای کرده جنگ رو و فایت ها رو، برای همین وقتی یهو سایت سویچ میکنه اون چیزای ریز و کنار خودش داره ممکنه متوجه نشی. اثر توی همون سیزن 1 به شدت فوق العاده خودش رو معرفی میکنه و کاراکترها رو میچینه. یک اثر وایکینگی با انیمیشن و موزیک‌های خوب که مسیر انتقام رو طی میکنه، glorified. چی بهتر از این؟ ولی از طریق پدر تورفین و رفتاری که داره یک چیز رو متوجه میشی. یا شما قراره مثل بابای تورفین باشی و متوجه بشی چه خبره و اون فلسفه‌اش رو درک کنی و ناراحت بشی از اینکه پسرت باز داره یه مسیر رو طی میکنه، یا بگی منم انتقام میخوام و متوجه گفته‌های تورز بزرگ نشی. حرفی که میزنم اینه که اصلا کار خودش رو خیلی خوب و با ظرافت انجام میده. اصلا تو ببین چطور این تورفین فادر فیگر میگیره. اون آدم کسی نیست جز قاتل تورز. تورفین میخواد بکشتش، پدرش مرده، بعد حالا اون آدم میشه فادر فیگر تورفین و ببین چه تاثیرهایی روش میذاره. حالا این یک مورد به خصوص تو سیزن 1 اونقدر تو تصویر نیست، ولی خیلی کارهای متفاوتی رو میکنه که میتونم یکی یکی بهشون اشاره کنم. اون لحظه‌ای که من وینلند رو ترجمه میکردم، چه سیزن 1 باشه سیزن 2، فریم به فریم عکس انداختم، دیالوگ به دیالوگ رو پشت سر هم نوشتم، به چیزهای مختلف اشاره کردم. همشون رو نمیگم ولی خب میخوام یک تصویری بهتون بدم از قضیه. مثلا اینجوری که ببین من یه تورکل میذارم جلو که این خیلی قویه، خودش تکیه پا ارتشه، انقدر دیوونه است و چالش نداره براش قضیه که رفته تو تیم دشمن که با خود شمالی ها درگیر بشه، یکم حال بده بهش. اصلا شما کاراکتر رو نگاه کن، اما انقدر اثر با ظرافت و خوب نوشته شده که این هدفهایی که داره کاراکتر یه حالت کمدیک به خودش میگیره. یعنی چی؟ ببینید تو اکثر اثرها خلاف این قضیه است. وقتی یه کاراکتر این شکلیه خیلی خفنه و میخوای که درگیر شه، میخوای لذت ببری از فایتاش، مخصوصا که میگم ویلند تو سیزن 1 فایت و کوریوگرافی خیلی خوبی هم داره. ولی اینجا وقتی انقدر تورکل اصرار داره به درگیر شدن و جنگیدن، بهش میخندی و میگی بسه، نمیخواد انقدر درگیر شی، 2 دقیقه صبر کن. البته این واکنش به خصوصی که الان میگم وابسته به خود آدما هم داره. نمیخوام صحبتامو ببرم سمت یه چیز به خصوصی، رفرنسی میزنم فقط گیمرها میدونن. نمیخوام مثل کارگردان بازی منهانت بشم که بیام بگم نه اثر من خشونت آمیزترین اثر هنوز که هنوز تو تاریخ صنعت گیمینگ، ولی واکنش تو در اصل نشون میده چه آدمی هستی و مثلا در اصل یک مسیر سلف اکسپلور کردن خودتو پیدا میکنی و میفهمی خودت با خودت چندی. اثر من کاملا هم اوکیه. نه حرفم اینه وینلند آره خب داره گلوریفای میکنه جنگو، داره خیلی خفن نشونش میده، چون اگه این کارو نمیکرد در مرحله اول جذب نمیشدید و این تصمیم هایی که خود مانگاکا به عمد گرفته. و اگه مانگا رو بخونید توی اون مانگاکا نوتس مثلا میتونید بخونید که اون مسیر فکریش و یه سری تصمیم گرفته چی بوده، یا اینترویوهاشو دنبال کنید. حالا به شکل‌های مختلفی که این چیزا رو دنبال کنید اهمیتی نداره، حتی اون اگه نبود هم چیزی نیستش که رندوم اثر در اومده باشه. خب همه چی خیلی فکر شده است که چی از کجا شروع بشه، چی رو من چطور نشون بدم. ولی خب میفهمم که اوکی آره این انقدر خفنه، سیزن 1 فایتاش انقدر گلوریفاید شده است که خب آدم ازش لذت میبره دیگه. ولی تو همون سیزن 1 هم میگم با چیزای ریزی سعی میکنه به مرور بچینه که میخواد چیکار کنه، حالا چه با تورز باشه، چه وقتی که یه مادری تورفین رو تو خونه خودش نگه میداره و اینا حمله میکنن، تو میتونی خودت جای اون مادره قرار بدی، مثل اون مادره ناراحت شی از شرایطی که توش تورفین هست و اگه تونسته باشی تا اونجا اثر متوجه تم قضیه و اینکه از چشم تورز یا اون مادر از زیر اثر رو نگاه کنی میفهمی که تورفین رو الان مثل کسی نمیبینی که همیشه خفنه، نمیخوای درگیر این مصیبت ها بشه یا جونشو از دست بده و هر لحظه خدا میکنی و امید شاید داری به این که امیدوارم این مسیر رو طی کنه، ولی یه چیزی رو متوجه بشه، یعنی از این ور قضیه کاملا افتاده باشه و تونسته باشه این بخش قضیه اگه مثلا بگیم یک چپ و راستی هست، چپ قضیه رو خیلی اکستریم ترجمه کرده باشه که حالا بیاد این ور قضیه و یک درک و تصویر کاملی جفتش داشته باشه و این کاراکتر دیولپ کنه و بیاد که این اتفاقات توی سیزن 2 هم میفته دیگه. اصلا سوالای خوبی طرح میکنه حتی تو همون سیزن 1. اینجوریه که اصلا این وایکینگ‌ها درک از عشق واقعی و زندگی دارن. عشق یعنی چی؟ راجع به خیلی
خیلی چیزها میشه صحبت کرد. خیلی سرتیترطوری به یک سریشون اشاره میکنم که فقط ببینید من اون موقع راجع به چیا نوشتم، یا این سرتیتر این موضوع رو خودتون داشته باشید که برید به نسبت اثر راجبش سرچ کنید، چیزایی که لذت میبرید پیدا کنید و بیشتر بفهمید. مخصوصا که الان نمیتونم راجع به همشون صحبت کنم، ویدیو خیلی طولانی میشه و همون موقع هم وایسا که گرفتم وحشتناک فرسایشی و طولانیه و مثلا گوش میدادم که همین سرتیترها رو در بیارم و حالم داشت به هم میخورد اینقدر طولانی کردم قضیه. ولی خب هیستوریکال اکورسیتی، قدرت و کنترل داشتن بهش مساویه با ضعف، کریسچنیتی، تاریخ و داستان روم، ماکاولیسم، میکنس، پاسیفیسم، استوئیسم، کامپشن فتیک، جاست وار تیوری، اگزیستانسیالیسم و یک سری دیگر فلسفه ها. در کنار اون نورس میفولوژی و مشخصا یک سری چیزای بیسیک مثل هیومن سایکولوژی هم هست که اون زمان چطور فکر میکردن جنگجو، اصلا چی باعث میشده از اون چرخه فاصله بگیرن، چرخه های متفاوت، چرخه خشونت باشه، چرخه تنفر باشه، اینکه در هر صورت دشمن خواهی داشت ولی پرسپشن و واکنش تو خیلی مهمه. یعنی این مسئله I have no enemies دقیقاً ایمپاسیبله و همینه که عزیزش میکنه. یه چیزی نیستش که بتونی به راحتی به دست بیاری. خیلی راحت میشه آدم خشنی بود، خیلی راحت میشه پست بود و یک سری کارها رو کرد، ولی این دامینبل هیومن اسپریت انسانها و تلاشی که میکنن برای اینکه جلوی یک چیز اجتناب ناپذیر وایسن و تلاشی رو بکنن که شاید هیچی بهشون نمیرسه، هیچ سودی نداره. مسئله سود داشتن، میدونی، منتال هلث و وزن هر حرکتی، ابسشن، مونوپولی، اجبار و نقد خشونت. و ببین یه سری کلمه‌ای که دارم استفاده میکنم میفهمم شاید یه جوری احمقانه به نظر بیاد، به خاطر اینکه مثلا یه چیزی مثل قبیله گرایی یا مثلا فردگرایی و جمعگرایی مثلا یه چیزیه که تو اینطوری که خب این تو چه اثری نیست، میدونید، ولی نکته اینه که یک سری از این چیزا که دارم میگم تو این اثر سنگینی میکنه، به خصوص بیشتر ایسه روی اون سوار میشه. مغلطه انتقام و مسیرهایی که میشه باهاش طی کرد، ردمشن، سرنوشت، بخشیدن، عشق، فادرهود، معنا و مفهوم زندگی، تاثیر داشتن یا نداشتن یک سری اعمالی که متوجه میشیم یا نمیشیم، ماسکولینیتی و فمینیتی، حتی تو دین. یعنی تو با کانوت مثلا میبینی همین ماسکولین شدن کریسچنیتی یا ماسکولار کریسچنیتی رو، انگار داره فاصله میگیره از اون تصویر کریسچنیتی وقتی هرچی اثر جلوتر میره، ولی در اصل داره نزدیکتر میشه بهش و درک میکنه قضیه رو. ایده های مختلفی از آزادی، کنترل، سیاست به عنوان حرفه و دیگر چیزهای این شکلی و هر کدوم از اینا رو به شکل‌های مختلفی همونطور که گفتم خودش جا میده که یک سری چیزا مشخصاً بیشتر سنگینی میکنه، ولی راجع به این چیزا میشه صحبت کرد و من خیلی دوست دارم چیزای این شکلی رو. و البته بگم من گفتم دارم راجع به سیزن 1 صحبت میکنم، ولی یک سری جاها مثلا حرفم تیکه تیکه نمیکنم، حتی از مانگا هم دارم کمک میگیرم که مثلا بیام از این کلمات استفاده کنم و بگم چه چیزایی تو خودش جا میده، حالا ریز و درشت. برای همین میگم احمقانه است. وا عشق رو تو خودش جا میده، وای کدوم مثلا این کار نمیکنه. ولی برای چی باز اون اشاره رو میکنم؟ یک سری چیزا هر چقدر کلیشه‌ای به نظر بیان، من اینو همیشه با یه میمه به خصوصی به رفیقام توضیح میدم و تصویر میذارم. هر چقدر کلیشه‌ای به نظر بیان، وقتی با یک کانتکست بیشتری، با یک تجربه به خصوصی دوباره به اون نتیجه میرسی، میبینی که چقدر همه چی متفاوته و با چه شکل دیگه‌ای میشه بهش نگاه کرد. برای همین من مد نظر گرفتم که دوباره تکرار کردن یه سری چیزا اوکیه یا انقدر دیگه تک کلمه‌ای بهشون اشاره کردن. و میگم خیلی چیزا داره که راجبش بشه صحبت کرد. همین مسئله I have no enemies تو سیزن 2 تا انتقام نگرفتن تورفین آخر سیزن 1 یا حتی گرفتنش، اگه میگرفت مثلا باز اینکه تو پر نمیکردش، مسیرهای متفاوتی که آدم‌ها طی میکنن و واکنش‌های متفاوتی که به اتفاقات مختلف دارن، پارالل استوری تلینگی که بگی نگی داره سیزن 2 با کاراکتر اسنیک اگه درست یادم باشه و یک سری المان‌های دیگه، آرامشی که توش حوصله سربر بودن هست، ولی همینه. حالا نیازی هم نیست حتما حوصله سربر باشه، ولی خب قبول ندارم حتما برای آرامش همه چی باید حوصله سربر باشه، ولی خب مشکلی هم نیست. یعنی خیلی خوبه که یه موقع‌هایی سر خودمون رو با چیزهای مختلف شلوغ نکنیم برای اینکه خودمون رو بپیچونیم و یک چیز به خصوصی رو درک نکنیم. یا داشتم دنبال لفظش میگشتم پیدا نکردم، اگه اشتباه نکنم بهش میگن
رسایی هیجانی، اینکه ما به دلیل تروماتایز شدن یا هر چیزی که هست به خودمون فرصت درک کردن، اکسپتنس، کاراکتر دیولپ و یک سری چیزا رو نمیدیم و ویلند واقعا مسیری آدم با خودش طی میکنه و سیزن 2 که به بهترین نحو خیلی چیزا رو کپچر میکنه و غم انگیز بودن اینکه تا اکشن هضم میشه مخاطب دیگه بیخیال میشه و میشه فارملند ساگا، دیگه نمیتونه تحمل کنه، نمیتونه با زندگی خودش کنار بیاد. البته اینو بگم تو پرانتز، من اون بخش از آدمایی رو هم درک میکنم که مثلا سر پرفکت دیز همیشه دارم اونو مثال میزنم ولی هنوز فرست ایمپرشن یا تجربه‌ام ازشون ندادم، ناراحتم. که مثلا ریویو میخوندم، طرف میگفت اوکی این فیلم خیلی قشنگه ولی من به عنوان آدمی که این موضوع رو درک کردم و این شکلی دارم زندگی میکنم و آگاهم از این فلسفه و دنبالش میکنم، جذابیتی نداره این چیز برای من. شاید مثلا 70% کل دنیا داشته باشه ولی خب برای من به خصوص نداره. اونم قابل درک و خیلی چیز قشنگی داشت ویلند ساگا برای من. همون تایمی که I have no enemies ترند شد خیلی تونستم یک بازه زمانی خیلی خوبی رو تو اینترنت تجربه کنم با ترند این قضیه و راجع به زندگی میشه صحبت کرد. خیلی خلاصه با یک کلمه میخواستم بگم و توی این اون میسپلیسد انگری که داره درونتو نابود میکنه، ترکیب هارمونی و هرج و مرجه، میگم همون ریوارد نداشتن برای افورت هایی که میذاری ولی هنوز قدم رو به جلو برده در راستای اون خیر. کانسپت بگم no enemies I have no enemies ایمپاسیبله اصلا. و توی ویدیو اخیر گفتم که چیزایی که از زمستون عقب افتاده بود خیلی چیز میذارم راجع به بعضیاشو نوشته بودم، مخصوصا که تایمی بود که اصلا شلوغ شده بودم، یعنی هر اثری که من تجربه میکردم کلی منو درگیر میکرد با خودش، واقعا مغزم نمیکشه و همین الان نیازی که اینو بگم عذر میخوام اگه ویدئوی همچین حالتی به خودش داره، ولی خب دیگه حداقل حس میکنم اشاره به اون چیزایی که حدودی واسم مطرح بوده باز کمک میکنه و کافیه. با اثری نیچر طرفیم و معمولا اینقدر جنگ دیدیم و یه سری اتفاقها افتاده که خیلی چیزا به طرز اشتباهی، احمقانه‌ای، ندرستی واسمون نرم میشه، بی حس میشی یا حتی در بدترین حالت لذت میبریم ازش. اما اثر تلاش خوبی میکنه که آزار و اذیت یک سری چیزها رو نشون بده، مخصوصا با اون تغییر دایرکشنی که اگه بگیم اینو داره تو سیزن 2 یا شروعش، باز اگه اشتباه نکنم تو سیزن 2 بود، دقیق یادم نمیاد. یکی که نمیخواد بچه‌ها رو بزنه چون صرفا می‌خواستن غذا بخورن ولی میترسه با تنبیه نکردن اونا تصویر بدی از خودش بسازه. این تصویر ساختنه، مسئله آموزش و قبیله گرایی و چیزای این شکلی که اگه مثلا مورد تایید چند نفر دیگه قرار میگرفتیم یا نمیگرفتیم باعث میشه کارهامون یک چرخه اتمام ناپذیر و غیر قابل تحملی رو بسازه. دوست دارم خیلی ویدیو بیشتر از ویلند بسازم. اصلا افسوس میخورم حتی من بابت اینکه مثلا خیلی‌ها میگن آره ویلند اوورریتده و میخوان جلوی این چیز رو بگیرن. همین مسئله اوورریتد و آندرریتد هم حتی من باهاش درگیرم و اینطوری هم که آقا مثلا تو بیا نگاه کن مانگا چقدر فروخته بوده، انیمه اومده تازه بهش چقدر توجه شده و به نسبت میدیوم تمام چیزی که مصرف داریم میکنیم تو باید خوشحال باشی بالاخره که آدمای بیشتری تونستن این اثر رو تجربه کنن، امیدوار باشی که درکش کرده باشن و بخوای که آدمای بیشتری حتی تجربهش کنن. چرا من باید خواستم این باشه که یه اثر دیگه مثلا کمتر تجربه کنه این بیشتر تجربه کنه؟ چرا جفتشو با هم تجربه نکنیم و آدمای زیادی تجربه کنن؟ میدونید؟ و به خاطر اینکه راجع به این قضیه ویدیو ندادم اینم یکم توضیح میدم همینجا. قبلا طرح کردم که کاراکترهای لیترالی می خیلی مهمن، حالا بعد بعداً ویدیو بدم چون موضوع جدیه، با چیزی که میشه استادیش کرد، اصلا خود میم رو و تاثیرش رو روی انسان‌ها و اینکه باعث میشه چه کاری بکنن یا نکنن هم میشه استادی کرد. اون عمیق فکر کردن خیلی کمک میکنه و نیازی نیست من هی مثال‌های مختلف بزنم. هر آدمی یه سری کانسپت‌های سطحی رو درک کنه و دنبال یاد گرفتن باشه، یه ذره عمیق‌تر فکر کنه به همین چیزا میرسه. ولی کلا این کاراکتر لیترالی خیلی مهمن و شاید به نظر بیاد نسل جدید صرفاً درگیرن با همچین چیزی، یعنی لیترالی میه، ولی همیشه همین بوده. آدم‌ها کس دیگه رو دنبال می‌کردن به شکل‌های مختلفی یا فکر می‌کردن اون شخص دقیقاً مثل خودشونه، پس دقیقاً باید پیرو راهشون باشن. چه بهتر که ببینیم طرف اینطوری که تورفین لیترالی می تا یک اینسل زن ندیده بدبخت که حتی نمیتونه همون رو هم مورد کاراکتر استادی قرارش بده و دیولپی هم نداره. اصلا یه سری آدما میخوان کاراکترهای دنبال کنن که دیولپ ندارن، کاراکتر دیولپ ندارن و نمیتونن باهاش قدم به قدم رو به جلو برن و راضیان از اینکه اتفاقا کاراکتر یه جا قفل شده. تورفین لیترالی من نیست ولی کاراکتریه که دوست داشتم مثل یک دوست میشستم کنارش و ساعت‌ها باهاش صحبت میکردم و درکش میکنم، مثل یک دوست، مثل یک برادر دستش رو میگرفتم و دنبال میکردم کاراکترش. کاراکتر مهمیه که جای استادی داره و چه بهتر که به نظرم هر آدمی درک کنه که خیلی چیزها بیشتر از اینترتینمنتن و این برچسب‌ها بهش میخوره. حتی خود اون کسایی که سازنده اثرن از این
برچسب‌ها استفاده میکنن، ولی خودشون میدونن که دقیقاً چه باورهایی رو تو ذهن ما دارن جا میدن با همین چیزای فیکشنال و انترتینینگ و این حرفا. چیزای بیشتری راجع به این اوورریتد و اینا نوشته بودم، راجع به همه چیزای بیشتری نوشتم خب، ولی مثلا بعضیشو چندین بار تاکید کردم، هی داره میاد جلو چشم که ما چرا تعیین کنیم یک سری چیزا، بحث آزادی و یک سری چیزای سیاسی ولی برای من هنوز خیلی عزیزه، خیلی زیباست که مثلا چطوری اثر میتونه یه کاری بکنه که من کاراکتر من برای 2 دقیقه کتک بخوره، صورتش بپاچه، ولی هنوز قوی ترین و درست ترین تصویر از همین کلمه باشه. و وجود این کاراکتر دلگرم کننده است و آرامشی که سیزن 2 صرفا تو خودش داره شاعرانه است. یک سری چیزا حداقل برای من این شکلیه. شاید از اون اثر نباشه که کسی میگه دوست دارم در جا بگم ایول چقدر خوب، پس حتما درک کامل هم قضیه داشتی دیگه، ولی هنوز میدونم که تجربه این اثر اگه اشتباه نکنم احتمالاً بهتر از تجربه نکردنشه. بله، چون میخوام ببرم سمت این قضیه که کتاب نخوندن بعضی موقع‌ها میتونه بهتر از کم کتاب خوندن باشه، ولی پوینت اون حرفم بازی سه جا تو کانتکست مختلف میتونه سمت میس آندرستندینگ و اینا بره، ولی میدونم که اثر میتونه شما رو سمت‌های خوبی هول بده. قطعاً برداشت‌های اشتباهی هم میشه کرد یا فراتر نرفت ازش، یعنی خیلیا با وینلند ساگا یک استاپ ساینی بگیرن که قدم رو به جلو بر ندارن و بیشتر از اون فکر نکنن. اصلا کلی بحث هست در کنار یا برابر دین و فلسفه های مختلف و اینکه چطور برداشت اشتباهی ازشون داره اثر یا نمیتونه برابری کنه با فلان دید، کجا برداشت همه اثر اشتباهه و کل نرکی در از آنتی کرایسه و نیچه چی میگه در این رابطه و تئوری و بحث هایی که حول محور این قضیه هست که چطور آموزه های یک نفر رو دنبال کردن و به چه شکلی به سمت دین و اینا رفتن فقط نتیجه بد خواهد داشت و فقط یک کریسچن وجود داشت که روی صلیب مرد. حالا من میخوام قضیه رو توی لول سطحی نگه دارم و یه تجربه کلی بدم از وینلند ساگا، نمیخوام آنالیزش کنم یا چیزی رو پیچیده کنم و سمت مثلا چه بدونم یک سری چیزای به خصوصی برم، ولی حرفم اینه که من لذت میبرم از اثرهایی که باعث میشن چند تا کتاب بیشتر بخونم. لذت میبرم از اینکه زون اف اینترست رو میبینم، منو بیشتر درگیر میکنه مثلا با ساوند افکت تو فیلم‌ها. حالا برای من به خصوص این چیز جدیدی که منو بیشتر درگیر کرد با این قضیه، یا مثلا لذت میبرم از اینکه الن ویکی یکو بازی میکنم با یانگ درگیر میشم و اون کاملا واسه خودش میره توی دنیای دیگه یا مثلا چه میدونم یکی سایلنت هیل بازی میکنه میره با کرایم اند پانیشمنت مثلا درگیر میشه، یکی وارهمر 40K بازی میکنه میره با مثلا کتابای دون درگیر میشه. به شکل‌های مختلف این بازی کردنه، این پاسکاریه رو من ازش لذت میبرم و مسئله بازم میگم اون یاد گرفتن است. حالا مهم نیست چه با کتاب این کارو میکنید یا گیم، اگه بتونید درک کاملی از اون چیز داشته باشید اوکیه، که به نظرم متاسفانه نمیتونید با هیچ اثری تقریبا این کارو بکنید. با وینلند با هیچ اثری شما در هر صورت باید تاریخچه و مسئله و پیدایش اون نگرش و هر آنچه که هست رو پیدا کنید و جزئی تر واردش بشید و به چالش بکشیدش حتی. ولی بیشتر حرفم خواستم به این سمت ببرم که دیدید میگن این اثر بهترین پرزنتیشن از فلان چیز رو داره یا نزدیکترین تصویر به فلان چیز. وینلند اونقدر دور نیست یا اونطور نمیشه شاید ازش بد برداشت کرد که بگم بده و خوب نیست. یه چیزی ترند شده بود، بعضی موقع شاید قالب میم ببینیدش، ولی یک سری فندوم ها خیلی جدی این قضیه رو دنبال میکنن و منم خیلی لذت میبرم. چند تا از اون تصویرها رو توی صفحه میذارم تا آقا مثلا چه کتابایی رو بخونید یا این اثر چقدر رلوونت با یک سری چیزای به خصوص و کدوم سمت میتونه هولتون بده. همین اثر منو مثلا یکی از سمتایی که هول داد بیشتر The Genealogy of Morals نیچه است یا کتاب Men Are From Mars Women Are From Venus و همین کتاب که چطور میشه در کنار ویلن قرار داد و فهمید که چرا جنس مرد و زن انقدر فاصله دارن، این سری کانسپت های مشخص، یا چطور اصلا اثر اینطور چیز رو تعریف میکنه، چطور وقتی اون کتابو بخونی میفهمی که اوکی برداشت نویسنده از اون چیز چی بوده و کجا توش تفاوت داده یا چطور به تصویر کشیدتش. و مثلا میگم همون کانوت که یه سری کاراکتر تریت ها و تجربه ها رو داشته میتونه نتیجه بهتری داشته باشه یا نزدیکتر بشه به اون تصویر انسان کامل و ما همین رو از این به بعد به نظرم خواهیم دید. بحثی نیستش که همینطوری بگی سول و آی هاو نو انیمیز، بحث اینه که آپشن بین بدترین و بهترین رو داشته باشی و بهتر رو انتخاب کنی، درکی از جفتش داشته باشی و جفتش رو تجربه کرده باشی، تواناییش رو داشته باشی برای انجام دادن جفتش. و بیاید اینجا هم پیچیده نکنیم قضیه رو، اونقدر کم روش سوار نشم که باعث کج فهمی بشه یا کلا انقدر توضیح بدم که بزنم آفرود بپرونم قضیه رو یا خسته کننده بشه، بمونه برای ویدیو مخصوص به خودش. و اینو فکر کنم قبلا که راجع به مارکوس آریلیوس و استوئیسم صحبت کردم گفتم، چون یه مثالی بود که خب اون موقع مثلا باهاش درگیر شدم و فعلا اون به ذهنم میاد. من دنبال ترجمه این کتابه بودم برای رفیقم بخرم که مثلا بذار ببینم اون چی بخونه. بعد تو ردیت و اینا داشتم میخوندم، یه نفر نوشته بود که من هر 5 تا ترجمه مختلف رو خوندم، اون
اولین چیزی که طرف نوشته یه لفظ خاصی داشتن یادم رفته، اون رو هم خوندم و هنوز یک درک و تصویر کاملتری نه یک به یک و دقیقی رو دارم از حرفی که طرف زده و امیدوارم بیشتر متوجه بشم. به نظرم آدما خیلی خوب میشه واقعا بتونن به این درک برسن و میگم اصلا مهم نیست اثر دقیقاً هیستوریکال اکورسی داره و چقدر یک به یک یا چطور یک سری چیزا رو تو خودش جا داده یا نه. مهم اینه که شما رو به یه سمت خاصی هول بده بعد دوباره برمیگردید سراغش و نهایت اصلا خوشتون نمیاد به نسبت برداشتی که اثر داشته یا بعدن چیزی خودتون بهش رسیدید. و آره فکر کنم تا الان به این نتیجه رسیدیم که من کلا اثر رو دوست داشتم، حالا موزیک باشه هر چی باشه. سیزن 2 خیلی بهم حال داد، مخصوصا که نمیدونم جلوتر گفتم یا نه، مانگا رو من تا آی هاف نو انمیز خونده بودم و نه جلوتر و ترجیح میدادم که مثلا منتظر انیمه بمونم و الان که دیدم کاملا راضیم، بازم ترجیح میدم منتظر انیمه بمونم. و در رابطه با اون بخش فلسفه و دین و اینا و یک سری چیزا میتونن پیچیده بشن، اگه بخواید فقط با وینلند برید جلو، شما خوندید مانگا رو یا انیمه رو دیدید، شما چه برداشتی از وینلند و شکل مایندست نویسنده داشتید؟ خیلی چیزا هستش که بهشون اشاره نکردم، مثلا یکیش چطور تو سیزن 2 سکانسی هست که بردا به هم کمک نمیکنن با اینکه تو یک شرایط یکسان هستن و همدیگر رو احتمالاً بیشتر از هر کس دیگه درک کنن، ولی به خاطر حس برتری یا هر آنچه که هست به هم کمک نمیکنن. هم کم دارم سعی میکنم قضیه رو تمام کنم و سرتون رو درد نیارم. نکته اینه که زیباست، اصلا خیلی چیزای زیادی تو خودش جا میده. خیلی اثرها سعی میکنن چیزای زیادی تو خودشون جا بدن، چون توی اون لیر اول یا اون تاثیرگذاری نمیتونن اون ایمپکت رو داشته باشن، ما به اون چیزا توجه نمیکنیم، از زیر چشممون در میره. حرفم اصلا به هیچ وجه نیست فقط وینلند این چیزا داره، اصلا برای همین حرفو زدم. با چیزای زیادی درگیر بودم به کمک وینلند، مثل وگابان یا یه سری تجربه دیگه که تو زندگیم داشتم. شما هم برید ببینید. اگه نتونستم صحبت کنم راجع به یه سری چیزا، خودتون پیگیر بشید، 3 تا ویدیو خوب درستابی ببینید، کاراکتر آنالیز از آشلات، کانوت و تورفین ببینید اگه دوست داشتید. حتی تورکل، اصلا پکیجی که از همه اینا کنار هم نیازه و نمیشه حقیقت یک سری چیزا رو انکار کرد وقتی تاریخ و حقیقتی که وجود خشونت و یک سری چیزا بوده توش. شاید توجهی نمیشه به یک سری چیزا از به اون لیدرشیپ باشه، دیگران رو به مسیر بهتری هدایت کردنه باشه. خوشحالم که مانگاکا به هیت ها توجهی نمیکنه. خیلی اثرها هستن که مثلا اون سازنده اثر به محض اینکه واکنش منفی میگیره بیخیال میشه و رها میکنه پروژه رو و متوجه هم که کلا ژاپنیا خیلی حساسن نسبت به این قضیه و واکنش مخاطبها اهمیت میدن. اما خیلی خوب میشه که یک سری اثرها و یک سری سازندها انقدر به ویژن خودشون اعتماد داشته باشن که تاثیر منفی از مخاطبها نگیرن. یه نمونهش که همین الان تو ذهنم میاد مثلا چینسایی که به خاطر واکنشی که گرفت اصلا مثل اینکه کارگردانینا بیخیال شدن اصلا. حالا نمیدونم مستقیم مربوط به این قضیه و این یک مثال به خصوص، درگیر این مثال به خصوص نشیم الان، چون اگه اینو شما نقص کنی من صرفا میرم یه مثال دیگه پیدا میکنم. اون حرفم مهمه و امیدوارم این مسیری که اثر طی کنه همینقدر خوب باشه و هی بهتر و بهتر بشه. اون موقع کلم به نسبت یک سری مسائل چون داغ‌تر بوده راجع به پایرسی هم نوشته بودم که یک توییتی یا یک کلیپی از این مسئله، دقیقاً یادم نیست توییت بود یک کلیپ بود چی بود، میذارم از این قضیه براتون. Somebody had posted on Twitter saying, I love pirating indie games. And it shows that they're downloading Ultra Kill. The developer for Ultra Kill quote tweeted saying, as a creator of said game, you should only support indie games if you can. But culture shouldn't exist only for those who can afford it. Ultra Kill wouldn't exist if I hadn't had the easy access to movies, music, and games growing up. If you don't have money, you can support via word of mouth. Culture shouldn't exist only for those who can afford it. For real. For real. و خوشحال میشم به قولی by word of mouth هم که شده که اثر خوب رو ساپورت کنیم. اگر خود شخص من پایرسی تو زندگیم نبود و قرار بود با خرج کردن جلو برم، الان یک آدم لات کوچه بازاری کثافت لجنی میشدم که اصلا واسم غیر قابل تحمل و تصور هست، چون میدونم تو چه شرایطی زندگی کردم و اومدم بالا و اگه تاثیر میگرفتم به چه چیزایی میرسیدم و یک سری جا تجربه یک سری همین اثرها کمکمون کرده که خب بتونیم اون تفاوت رو به خودمون بگیم و چه بهتر که خب بیشتر بهش اهمیت بدیم و ایمبریسش کنیم. یه سری چیزای دیگه هم نوشته بودم. نبوغ نویسنده که گفته اوکی من میخوام یه داستان صلح و خوب و جنگ بد رو بندازم دقیقاً تو دوران وایکینگ ها و به نظرم همین چیزی که الان گفتم بعد اونقدر شما رو جذب کنه که ببینید چه خبره و چطور تونسته در بیاره. اهمیت آرندی نه هیستوریکال اکورسیتی و اینکه تاریخ رو عوض کردن. خدایا. درگیری‌های بین باورهای کاراکترها و چقدر اوپن مایند بودن یا نبودنشون. گلوریفای شدن خشونت رو بیشتر نوشته بودم. یک سری کانسپت ها که انقدر کلیاً امکان نداره کسی باشون ارتباط نگیره، مثل ناعدالتی. خب دیگه مگه میشه کسی
معادلتی نداشته باشه تو زندگیش. هر چقدر معمول یا غیر معمول، ساده یا پیچیده، سراغ اثر برید، هنوز لذت بخشه و باورم نمیشه الان دارم میگم اگه اسپویل واسهتون مهم نیست و این باعث شده ویدیو رو تا الان ببینید، اگه اثر تجربه نکردید برید ببینید. تو رو به اودین. نویسنده به اندازه کافی ریسرچش کرده و کار درست در اومده دیگه. تنها جایی که حس می‌کنم کسی سراغ این اثر نره جاییه که کسایی که از داستان 0 و 1 و سیاه و سفید خوششون میاد سراغ این داستان نرن، چون زیادی خاکستری اثر. و در رابطه با اینکه چقدر آن ریلیستیکی یا نه هم فکر کنم گفتم که بحث تلاش برای بهتر بودنه، که حالا هر چقدر می‌خواید خودتون رو توجیه کنید نکنید فرقی نمی‌کنه. آقا بر فرض اینکه آن ریلیستیک بود، خب اینا هاف نو نیمز، باز هم برای من جذابیت به خصوصی میداشت، شاید چون غم انگیزتر میشد که چقدر راحت میشه به دست آورد همچین چیزی رو. ولی نکتهش همینه چون آن ریلیستیک نیست و به همین سادگی عزیزان do better and be a better man. God damn. و اگه فقط دنبال خشونتید والا نه وینلند به کارتون میاد، نه برزک، نه وگابان، هیچ کدوم به کارتون نمیاد. و همین الانم باز چند روز گذشته از موقعی که من متنم رو دوباره نوشتم، از رو متن و وایس هایی که داشتم تا ویدیو رکورد کنم، بازم جزئیات خیلی بیشتری داشتن که اوف ولش کن، واقعا دیگه نمیخوام فرسایشی و خسته کننده بشه برای هیچکی. فکر میکنم از اهمیت اثر و اینکه چقدر دوستش دارم یا چه چیزایی من شخصا کچ کردم به اندازه کافی گفتم. تجربه شما چه شکلی بود با وینلند ساگا؟ حتی اگه دوست داشتید راجع به وگاباند و برزرک و چیزای دیگه هم یا حتی مانگا کلایمبرم بنویسید. چیز دیگه نمیمونه. امیدوارم لذت برده باشید. دمتون گرم و شب و روزگار خوش.